متولد سال 63، یک کارآفرین زاده. شاید این اصطلاح نداشته باشیم. من از وقتی که به دنیا اومدم با کارآفرینی و مدیریت و کسب و کار بزرگ شدم. در کنار پدرم و خانواده‌اش یک کسب و کاری رو راه اندازی کردیم. البته من اون موقع کوچیک بودم. من 15 ساله که توی مجموعه شرکت‌ها دارم به نحوی مدیریت میکنم. توی این 15 سال به یه باوری رسیدم. اینه که هر کسب و کاری چه کوچیک باشه چه بزرگ، قابلیت تبدیل شدن به یک برند موفق و فوق‌العاده رو داره. کافیه یه سوال از خودمون بپرسیم. چرا بعضی از مدیرا تو حوزه خودشون اینقدر موفق میشن ولی برخی شکست میخورن؟ چه اتفاقی میفته که باعث موفقیت یا شکست یک مدیر میشه؟ من یاد گرفتم که یک مدیر توانمند دائم باید مطالعه کنه، آموزش ببینه، کسب علم و دانش جدید و به روز خودش رو داشته باشه تا بتونه موفق باشه. شروع کردم به کلاس‌های آموزشی تو زمینه‌های مختلف: مدیریت، داروسازی، کیفیت، استانداردها، دوره MBA، DBA، هر دوره‌ای که میتونستم، تا اینکه هنر مدیریت کردن رو یاد بگیرم. مدیریت یعنی علم، تجربه و دانش کنار هم. مدیریت یعنی این که بتونی افرادی که با تو کار میکنن به اوج شایستگیاشون برسونی و وقتی اونا موفق میشن، پیروز میشن، اون موقع تو موفق شدی. توی زمان فعلی مدیریت کردن خیلی شبیه جنگیدن توی جبهه جنگ شده. از همه طرف بهت حمله میکنن. پس یاد گرفتم که غیر از هنر مدیریت باید هنر جنگیدنم بیاموزم. تو این زمینه شروع کردم مطالعه کردن واسه این که بدونم جنگیدن چجوریه، ژنرال جنگ چه کارایی انجام میده. با 3 کتاب آشنا شدم. مهمترین و قشنگترینش کتاب مدیریت کوروش بزرگ بود. بعد از اون کتاب 33 استراتژی جنگ و مهمترینشون کتاب هنر جنگ اثر سانتزو که باعث شد این کتاب منی که نویسنده نبودم دست به قلم بشم، شروع کنم در مورد هنر جنگ و شباهتش با هنر مدیریت بنویسم و از اونجا ژنرال کارآفرین پدید اومد. امشب میخوام در مورد 10 استراتژی جنگ که توی مدیریت و کسب و کار یک شرکت، یک سازمان کمک میکنه به یک مدیر که موفق باشه باهاتون صحبت بکنم. اولین استراتژی فرمانده جنگ اینه که قبل از اینکه وارد میدان جنگ بشه، جنگو پیروز بشه. با داشتن یک محصول خلاقانه، یک ایده نو، یک خدمت خاص و منحصر به فرد، باعث میشه که ما قبل از اینکه ورود پیدا بکنیم به جبهه جنگ یا اقیانوس قرمز یا بازار رقابت، هر چی که میخواین اسمشو بذارین، برنده و پیروز میدان باشیم. دومین استراتژی، افرادی رو داشته باشید که اونا شما رو تبلیغ کنن به جایی که خودتون مبلغ باشید. توی صنعت داروسازی، پزشکا، توی صنایع مختلف مصرف کننده ها خیلی بهتر از ما میتونن برای ما تبلیغ بکنن.
و سومین استراتژی برای فرمانده جنگ، کسب نخستین پیروزی جز برترین ها میتونه براش باشه. برای اینکه انگیزه به تیم کاری خودش بده، نیاز داره که اولین پیروزی، یک نتیجه، یک کار خوب، یک عملکرد خوب ارائه بده. در مورد راهبرد بعدی، راهبرد فریب. دشمن خودتون رو فریب بدید. جاهایی برید، کارهایی بکنید که کسی متوجه نباشه که شما قراره چه حرکتی انجام بدید. طرح‌های فروش، پروموشن ها، هدف گرفتن، بازار خاص، اینا همه مثال هاییه که توی مدیریت و بازار رقابت میتونی در واقع کاری بکنی، حرکتی بکنی که رقبات به اون توجه نکردن. استراتژی پیروزی حتمی و مطمئن. این اصطلاحات کلمات جنگیه که از کتاب هنر رزم سانتزو برداشت کردم و براتون تفسیر میکنم واسه اینکه بدونید چقدر جنگیدن شباهت داره با مدیریت کردن. تمرکز نداشته باشی نمیتونی پیروز میدان باشی. به یک موضوع خاص تمرکز کنید، روی اون در واقع حرکت بکنید، به پیروزی برسید. تبدیل مضار به مزایا. بحران‌ها، مشکلات، مسائل میشن مضرات. از اونا به نفع خودتون استفاده بکنید. متاسفانه تو شرایط فعلی که دائم تغییرات داریم، دائم ترس داریم از اینکه نکنه شکست بخوریم، خیلی از مدیرا ترمز میکنن. خیلی از حرکات خودشون رو توی بازار کم میکنن. بازاریابی، تبلیغاتشون کاهش پیدا میکنه. طرح‌های فروششون میاد پایین. اینا همه باعث میشه که من شکست بخورم به عنوان یک مدیر. اون موقع باید شما به جایی که ترمز بکنی با سرعت به حرکت بیایی. به جای ایستادن توی گل مرداب باید با سرعت حرکت کرد تا از اون عبور کرد. راهبرد بعدی در مورد تفکر خلاقانه است. اگر یک ایده خلاقانه رو داشته باشیم، ایده خاص داشته باشیم و به سرعت به مرحله اجرا برسیم، اون موقع ما پیروز میدان هستیم. آخرین راهبرد، استفاده از جنگ روانی. تو این چند سال همه درگیر جنگ روانی شدیم، جنگ از دست دادن. الان این محصول گرون میشه، الان نایاب دیگه وارد نمیشه، این دیگه نیست. اینا همه ترس از دست دادن، جنگای روانیه که برای ما به وجود میارن. و یه استراتژی دیگر اینه که وقتایی که ما پیروز میدون هستیم حرکت اضافی نکنیم، منتظر حرکت رقیب بمونیم. مثال یک بازی فوتبال رو براتون میزنم. یه تیم فوتبالی که 4-0 جلو هست چه حرکت اضافی میکنه؟ فقط داره پاسکاری میکنه. ذهن طرف مقابل، تیم طرف مقابل داره به هم میریزه. خلاصه میکنم، جمع‌بندی میکنم. مهمترین عوامل موفقیت یک ژنرال کارآفرین، اولیش قانون اخلاق، توجه به اخلاق، نظم و انضباط داشتن، توجه به نقاط ضعف خودش، نقاط ضعف دشمن، تفکر استراتژیک، فکر آگاهانه و هوشمندانه. اینا همه باعث میشه که یک ژنرال کارآفرین بتونه پیروز میدان خودش باشه. و در نهایت جمله پایانی، برای موفقیت
توی زمینه رهبری موفق شدن به عنوان یک مدیر توانمند، یک فرد موفق، باید از خودمون شروع کنیم. متشکرم.